اگه فکر میکنی قسمت اول سخت بود، قسمت دوم جاییه که زندگی طناز واقعا از هم میپاشه. اینجا دیگه فقط حرف عشق نیست، پای ترس، شک و یک حقیقت تلخ وسطه. طناز هنوز نمیفهمه چه چیزی در راهه، ولی فقط یک اتفاق کافیه تا دوباره همه چیز فرو بریزه. اما ریحانه تمام ماجرا رو میدونست. ناراحت شده بود و رفته بود تمام ماجرا رو به عرفان گفته بود. تا اینکه عرفان به هم پیام داد و گفت ریحانه همه چیز رو به هم گفته. من حاضرم بهت کمک کنم و همه چیز رو درست کنم. نمیخوام زندگی تو رو خراب کنم. خلاصه آدرس هادی رو از من گرفت، رفته بود سر کارش رو به هادی گفته بود. من قبلا به طناز علاقه داشتم. خیلی دوست داشتم باش زندگی کنم. ولی ایشون علاقه‌ای به من نداشت. زور که نیست. من نمیخوام تو زندگیش دخالتی کنم یا مزاحمتی ایجاد کنم. ولی یه گردنبندی براش خریده بودم و میخواستم بدم به خودش. حالا اون میخواسته آتیشش بزنه یا بندازتش دور برام مهم نبود. راستیاش من نمیدونستم نامزد داره. اگه میدونستم هیچ وقت همچین کاری رو نمیکردم. تمام ماجرا همینه. بنده خدا طناز نه ارتباطی با من داره، نه هیچ وقت عکسی برای من فرستاده. به عرفان پیام دادم و ازش تشکر کردم به خاطر کاری که کرده بود. گفت من رفتم همه چیزو بهش گفتم. ولی میدونم بازم باور نکرد. چون این دوستت بدجوری پرش کرده بود. گفتم ما تلاشمونو کردیم. ولش کن. دیگه مهم نیست. چند روزی گذشت. یه شب هادی پیام داد. معذرت میخوام. اگه میشه برگرد. من روز اول غرورم اجازه نمیداد برگردم، اما متوجه اشتباهم شده بودم. اشتباه کردم که رفته بودم گردنبندو گرفتم. یا حداقل قبلش بهش نگفته بودم که یکی از این موضوع اینجوری سوء استفاده نکنه. منم خیلی دوستش داشتم. بنابراین باهاش آشتی کردم. قول و قرار خواستگاری رو گذاشتیم. گفت میخوام زودتر به هم برسیم تا موضوع جدیدی پیدا نشه. رفتم با خانوادم صحبت کردم. گفتم که هادی میخواد بیاد. خواهرم و دامادمون، داداشم و زنداداشم شب خواستگاری اومدن. اونم فقط با پدر و مادرش اومده بود. شبیه آرزوشو داشتم فرا رسید. بزرگترها با هم صحبت کردن و ما دوتا رفتیم تو حیاط که با هم صحبت کنیم. بین صحبتاش متوجه شدم که مامانش سرطان داره و حالش خیلی خوب نیست. تو حیاط نشسته بودیم و نسیم خنکی بین موهامو میپیچید. هادی برگشته به هم گفت اگه نگاهمون نمی‌کردن حتما بغلت می‌کردم. و بعدش سرشو انداخت پایین. تا اون روز اینجوری با هم صحبت نکرده بود. هر دومون خجالت کشیدیم و برای ثانیه‌ای سکوت بینمون حکم فرما شد. من سکوتو شکستم و بهش گفتم ما خیلی وقت با هم در ارتباطیم. چرا به هم نگفتی که مامانت مریضه؟ نمیخواستم ناراحتت کنم. البته حالش داشت بهتر میشد. ولی نمیدونم چرا دوباره بیماریش عود کرد. گفتم نگران نباش. خدا بزرگه. کلافه بود. دستش رو روی صورتش کشید و گفت امشب شب مهمیه برام. بیا با حرفای دلگیر خرابش نکنیم. امشب ما از آینده گفتیم. از تعداد بچه هامون. از همه چی. بابام بهشون گفت فکراشونو میکنه و بعد جواب میده. بعد اینکه داداشم تحقیق کرد و فهمیدن خانواده درستیان، جواب مثبت دادن. این روزا انقدر عاشق بودم که جز هادی هیچی و هیچ کس رو نمیدیدم. برام نشون آوردن و همونجا به درخواست پدرش بینمون صیغه محرمیت خوندن تا بعدش عقد دائم بشیم. این مدت شروع کردم به خریدن جهیزیه. خونمون طبقه بالای خونه پدرش بود. داشتم کم کم وسایلی که خریده بودم و میبردم تا وقتی که کامل شد بچینم. هادی و مهدی دوتا داداش بودن که مهدی از هادی بزرگتر و خونه جدا داشت. از وقتی که محرم شده بودیم بیشتر همدیگر رو میدیدیم. یه سری از محدودیت‌ها از بین رفته بود و عشق من و هادی بیشتر از قبل شده بود. میدونستم هادی واقعا دوستم داره و هیچ شکی تو عشقش نداشتم. تا اینکه یه روز دیدم حالش خیلی بده. گفتم چی شده؟ مامانم حالش خیلی بده. بردیم بستریش کردیم. من و خانواده‌ام حرکت کردیم سمت بیمارستان. وقتی رسیدیم اونجا
هیچ کس حالش خوب نبود. هادی داغون بود و همه‌شون گریه می‌کردن. بابام دلداریشون میداد و امید میداد که همه چی درست میشه. مامانش روز به روز حالش بدتر میشد. هادی یه روز به هم گفت تناز میتونی بیای جهیزیاتو ببری خونه پدرت؟ چرا؟ چیزی شده؟ فعلا نمیتونم چیزی بگم، فقط به خانوادت یه چیزی بگو که ناراحت نشن. بیا کمکم تو جهیزیه رو بار بزنیم ببریم خونه. منم که دیدم اوضاع خرابه و حالش خوب نیست، مخالفتی نکردم و اون مقداری از جهیزیه که خودم خریده بودم رو بردم خونه پدرم. بابام میگفت چرا وسایل تو آوردی؟ مشکلی بینتون پیش اومده؟ نه، اینا رسم دارن، مراسم جهیزیه برون دارن. خلاصه با بهونه‌های مختلف راضیشون کردم. از هادی هم خبری نبود. چون حالش زیاد خوب نبود زنگم نمیزد. البته بهش حق میدادم چون شرایط روحیش اصلاً مناسب نبود. یه هفته‌ای بود که خیلی ساکت شده بود. مارال خواهرش هم دانشگاهیم بود. منم تعطیلات بود اومده بودم خونه. گفتم بذار یه سر برم خونه‌شون ببینم چه خبره. براش کادو خریدم و بدون اطلاع رفتم که سورپرایزش کنم. اما وقتی در زدم یه غریبه درو باز کرد و گفت این خونه رو خریدم. گفتم از کی شما اینجایین؟ گفت از 3 روز پیش. زنگ زدم به هادی و گفتم این چه بازیه دروردی؟ بگو چرا خونه رو فروختین؟ من دیگه هیچ چی ندارم. تمام چیزایی که داشتیم و فروختیم. تو به چیه من میخوای دلخوش کنی؟ عصبی شدم و گفتم چرا چرت و پرت میگی؟ یعنی چی؟ حتما به خاطر عمل و دوا و درمون مادرت فروختین آره؟ آره. من دیگه هیچ چی ندارم. برای اینکه ازدواج کنیم، حالا ما که پیر نشدیم. صبر میکنین تا ببینیم حال مادرم چطور میشه، بعداً ازدواج میکنیم. منم گفتم من که نگفتم همین الان ازدواج کنیم. وقتی مادرت همچین شرایطی داره، اصلا فکر کردم به ازدواج و عقد مناسب نیست. ممنونم که درک میکنی. ولی خیلی ناامید بود. هر دقیقه میگفت من الان خونه از کجا بیارم؟ چی کار کنم؟ من نمیتونم زندگی خوبی برای تو مهیا کنم. همش از رفتن حرف میزد. من سعی میکردم با حرفام آرومش کنم. درست میشه، همه چی دوباره درست میشه. ولی نشد که نشد. هیچ تأثیری روش نداشت و هر روز داشت ناامیدتر میشد. یه روز نمیدونم چی شده بود، اومده بود پیش پدرم و بهش گفته بود من و تناز اصلا شرایط ازدواجو نداریم. مادر من مریض شده. زمین و خونه رو فروختیم. من هیچی ندارم که بخوام تنازو خوشبخت کنم. من حتی یه انگشتر عقد نمیتونم براش بخرم. اومدم اینجا تا بهتون بگم که خیلی شرمندم. ما حتی یه خونه دیگه از خودمون نداریم. من و پدرم صبح تا شب کار میکنیم ولی بازم هیچی نداریم. خواهرم دانشجوه، خودم دانشجو، مادرم مریضه و پدرم روماتیسم داره. تمام دار و ندارمون رو سر بیماری مادرم از دست دادیم. اصلاً شرایط من جوری نیست که بتونم ازدواج کنم. اومدم تا این ازدواج رو به هم بزنم. تا تناز بره دنبال زندگیش و یه آینده بهتری برای خودش رقم بزنه. همین حرفا رو به پدرم زده بود و رفته بود. من هرچی زنگ می زدم گوشیشو جواب نمیداد. انقدر گریه می کردم که بابامم پا به پای من گریه می کرد. اون شب من تمام پارکای شهر رو زیر و رو می کردم. اما خوابم نمی برد. به مارال گفتم بهش بگو من به خاطر تو صبر می کنم. حتی اگه بگی 10 سال دیگه بازم صبر می کنم. خیلیا اجاره نشینم. ما هم مثل اونا اجاره نشین میشیم. مهم نیست خونه داشته باشیم. خلاصه بگم تلاشای من فایده‌ای نداشت و هادی رفت. بازم تلاش کردم که بهش بفهمونم همه چی پول نیست. ولی بازم فایده‌ای نداشت. 1 سال گذشت. خیلی داغون شده بودم ولی خواهرم و زنداداشم خیلی کمکم کردن. دیگه خیلی پیگیرش نشدم. فقط به مارال گفتم که من میرم سر کار. گاهی پیام میداد و حالمو میپرسید. فقط بهش گفتم مراقب هادی باش. بعد از یه مدت مارال بهم پیام داد که مادرش بعد از این همه درمان بالاخره خوب شده. سرطانو شکست داده. برگشتن مادرش به خونه مشخص بود حال هوای خونه بهتر شده. مارال خوشحال بود. باباش خوشحال بود. پدرش به هم زنگ میزد و مادرش هم زنگ میزد و میگفتن ما همه چیزو درست میکنیم.
تو دختر ما هستی. ما نمیخوایم اینجوری تموم بشه. اما پدرم و داداشم به خون هادی تشنه بودن. میگفتن آبروی ما رو تو فامیل برده. اومده اینجا، ما همه فامیل رو دعوت کردیم، انگشتر نشون آوردیم، هنوز اون انگشتر توی دستای توه. من با همه مشکلات میجنگیدم و میگفتم هادی شرایط زندگیش عوض شده. مادرش مریض شده بود و همه چیزو از دست داده بود. شاید اگه منم بودم همین رفتار رو میکردم. درسته که زیاده روی کرد که از من جدا شد، ولی باز من ایستاده بودم. یه پسر دیگه‌ای به هم پیشنهاد ازدواج داد. اسمش محمود بود، از اقوام پدریم بود. گفت ازت خوشم میاد. میخوام وقتی درست تموم شد بیام خواستگاریت. قبل از اینکه ماجرا رو به من بگه با داداشم صحبت کرده بود که من از تناز خوشم میاد. اگه اجازه بدین با خودش صحبت کنم بیام خواستگاری. پدرمم چون از دست هادی و اون کاری که کرده بود کفری بود، قبول کرد که این پسر محمود بیاد برای آشنایی. من اصلاً خبر نداشتم که اینا اومدن خونه ما. رفتم تو خونه که یهو دیدمشون. یه سری صحبت‌ها کردن و رفتن. من به خود محمود پیام دادم و گفتم من هنوز هادیو دوست دارم و منتظرش میمونم. میدونم هادیم منو دوست داره. تو نمیتونی با زنی که دلش پیش کس دیگه از زندگی کنی. من از تو خوشم نمیاد. اونم قهر کرد و رفت. یه روز دیدم یه آیدی ناشناس بهم پیام داد که سلام، خوبی؟ شنیدم خواستگار داشتی، ازدواج کردی. گفتم شما؟ اصلا فکرم سمت هادی نرفت. من اصلا روم نمیشه خودم رو معرفی کنم. هادی، تو هستی؟ آره، خود خاک بر سرمم. چرا پیام دادی؟ من ازدواج کردم. برای 1 ساعت هیچ جوابی نداد. بعد پیام داد جدی تونستی ازدواج کنی؟ تونستی دوستش داشته باشی؟ آره دیگه، زمان همه چیزو درست میکنه. زمان باعث میشه آدم همه چیزو فراموش کنه. اولش یه جوری حرف زدم که یه خورده فشارش بدم، یه خورده حالشو بد کنم تا ببینم بعدش چی میگه. حسابی از خجالتش در اومدم و حالشو گرفتم. بعد گفتم نه خیر، من با کسی ازدواج نکردم و نمی کنم. شروع کرد به معذرت خواهی کردن. من بچگی کردم. فکر کردم از پس زندگی بر نمیام، اما الان 6-7 ماه روم نمیشه بهت پیام بدم. پیام مینویسم، پاک میکنم. من خیلی دوستت دارم، خیلی عاشقتم، بدون تو نمیتونم زندگی کنم. اصلا باهاش خوب رفتار نکردم. 3-4 روزی داشت التماس میکرد. اما جریان اصلی من نبودم، خانواده‌ام بودن که دیگه هادی رو نمیپذیرفتن. گفتم فرض کن من بخشیدمت، خانواده‌مو میخوای چی کار کنی؟ من با پدرم که نمیتونم درگیر بشم. من خودم درستش میکنم. با داییش رفته بود کارگاه پدرم، با پدرم صحبت کرده بود. اونجوری که پدرم میگفت گویا افتاده بود به پای پدرم و پاشو بوسیده بود و گفته بود من تنازو خیلی دوست دارم. خواهش میکنم تنازو از من نگیرین. تعهد میدم، امضا میکنم که دیگه هیچ وقت همچی خطایی نکنم. تحت فشار بودم، مامانم مریض بود و همه چیزو از دست داده بودم. من از تناز ممنونم که به پای من موند. خلاصه پدرم با کلی شرط و شروط موافقت کرد که برای عقد بیان. البته یه شب قبل از مراسم عقد اومدن و پدرش کلی معذرت خواهی کرد. از اینکه مادرش خوب شده بود خوشحال بودم، ولی زخم این مدت هنوز توی قلبم بود. نمیتونستم مثل قبل از ازدواج با هادی خوشحال باشم. قلبم شکسته بود و این شکستگی قابل ترمیم نبود. انگار یه خلأ بزرگ تو قلبم به وجود اومده بود که این خلأ باید آروم آروم پر میشد. نمیتونستم یهویی همه چیزو درست کنم. خلاصه خیلی تلاش کردم که خودمو با شرایط وفق بدم. هادی دیگه توی هیچ چی کم نمیذاشت. شبانه روز کار میکرد و با دست پر یه عقد و مراسم خیلی خوب گرفت. بعد از چند سال حالم برگشته بود به حال قبل و خیلی خوشحال بودم. با همدیگه یه سفر رفتیم که متاسفانه تو اون سفر تصادف کردیم.
هادی آسیبی ندید، اما خودم خیلی آسیب دیدم. دست چپم پلاتین شد، پای راستم، بدنم داغون شده بود. میخواستم درسمو بخونم، ارشد بخونم، دکترا بخونم، ولی دیگه نتونستم. هادی این مدت تمام نبودنهای قبلشو جبران کرد. هر کاری برام میکرد. منو فیزیوتراپی میبرد، پیش روانشناس میبرد تا با این شرایط کنار بیام. این مدت که ما با هم آشنا شدیم تا ازدواج کردیم، اتفاقات بسیار تلخ و شیرینی برامون پیش اومد و الان زندگی خیلی خوبی داریم. گاهی از اینکه صبر کردم خیلی خوشحالم. و حالا داستان طناز به پایان رسید. از اینکه در این مسیر با ما بودید و این داستان پر از احساسات رو دنبال کردید، خیلی ممنونیم. اگر این داستان براتون جذاب بود، حتما سابسکرایب کنید و نظراتتون رو در کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. همچنین اگر فکر میکنید این داستان میتونه به کسی کمک کنه، حتما ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید.